خداوند ما و شما را برادرای محترم توفیق بده. درد داره دل ملای بیچاره، دل درد داره. جامعه فاسد شده، خوب انسان ها ناپاک هستند. ای کاش چهره ها دل ها می بودن. شما برای به دستارم فیصله میکنین؟ بله، دستار ختم زده میتونید، خیلی ثواب داره به نیت پاک، ولی از فرایض نیست. فرایض فرضی است که قلب تا پاک کنی از غیر خدا. شما برای بریشون فیصله میکنین؟ سنت رسول الله، مریش خدا به احترام رسول الله میبوسم، ولی این فرض نیست. فرض ای است که سر ذهنت کار کو، سر فکرت که به قلب ارتباط داره کار کو، دروازه‌اش بسته کو. وقتش نرسیده توبه کنیم. این وطن را نه، ما دنیا را انشاءالله آباد میکنیم، فقط با یک اگر تقوا کنیم، اگر قلب ما به یاد الله شکسته شود. برادرای عزیز، خواهرایی که صدای من میشنوین، هر چیز که معده شود خراب میشه. چی میشه؟ ولی قلب که معده شود آباد میشه. قلب شیشه خانه نیست. در قلب چرکه ها است، در قلب گناه ها است، در قلب خاکستر است، در قلب سیاهی هاست. قلب جای خداست. معده شو چی معنا؟ اونم سیاهی هایش رو معده کو.